آماده شدن آیتم بعدی یک سری مطالبی هستش که شما بیا امسال بذارید هر کسی که با عصبانیت با من ما آرزوی رفیقی باشیم و وقتی رو تحقیق کنیم و تعداد اینجور آدم ها میره و دوستی ها و عشق ما بیشتر وقتی که راحت بگیریم زندگیمون رو و حالا هم خودمون به لحاظ روی درمانشون هم دیگرون تعامله به مقیاس خیلی زیادی تعامل هدفمند و تعامل زنده است. آدم ها وقتی که مراقب دارن حالشون خوب میشه. آرزوی هم که باشه تبدیل میشن اتفاقاته از اتفاقات‌های بیشتر بچه ها حالا دیگه کاری نداریم شروع میکنن. خب آقا اینا رو ما دیدیم کاری نداریم. یکی از آیتم های زیبایی که تدارک دیده شده برای این برنامه موسیقی های اقوام مختلف، یعنی از تمام ایران. شما که آذری هستید عاشق‌ها دعوت میکنیم بیان اینجا برنامه دارن. بختیاری وقتی اومده بود موسیقی بختیاری داریم. یکی گفت از مشهد گوشی بودم یکی میگفتن از مشهد هستیم. امروز موسیقی اقوام خراسان شمالی کرمانش در دو بخش قرار اجرا کنن. یک بخش جذاب شنیدنی آدم لذت ببره، موسیقی‌های خاطر اینجا باشه که ما برای این لحظه که برای شما برنامه تدارک کنیم. حواستون هست در دور همیشه میشناسید که این بهار همه بهاری لذت ببرید. موسیقی رو دیگه
یکی از قلاده هستش شب داره. I